بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. ویندوز 7 و ویندوز 10 یک مشکل با خود اکسل داره و چیز حال بهتون بگم. در صورتی که من چند خانه رو انتخاب کنم ولدی و بخوایم پنهان کنم کنترل 9 رو افشا میتم و کنترل شیفت 9 پس میارم و اگر فروری و مارچ میخوام پنهان کنم کنترل 0 و کنترل شیفت 0 افشا میتم هیچ نتیجه نمیده. ها سوال اینجا هست که چگونه این شارکت خود مایکروسافت نشون کرده که این مورد اکسل است اما کار نمیده. به این حل کنیم. اول میرین در استارت و سپس میرین سوی ریجنال لنگویج سیتینگز یا برین در کنترل پنل. شما دیگه کنترل نشون کنید و اندر افشا بدید. کنترل پنل خیلی سابقه بهتون میاد، مشکل نیست. شما در لنگویج کلیک ماوس کنین و در بخش لنگویج برین سوی ادوانس سیتینگز کلیک ماوس کنین و در ادوانس سیتینگز آپشنی هست اسمش از چنج لنگویج بار هات کیز دی کلیک ماوس و سپس کلیک کنین در چنج کی سیکونس و اینجا شما ببینین کنترل شیفت انتخاب کنن. پس این نات اساین بگیرین، اوکی درج کنین، اپلای اوکی و حال بیاین سوی فایل اکسل خود و حال کنترل شیفت 0 افشا بدین. شما کنترل 0 هاید، کنترل شیفت 0 ان هاید کرده میتونن. مبارکتان باشه، یک شارکت دیگه اکسل شما زنده ساختین.